حجت صلوات الله علیه و عجل الله تعالی فرجه الشریف تعابیر بسیار بلندی از همه انبیا از ازل تا خاتم رسیده. تقریبا جزء اجماعی ترین موضوعاتی است که همه ادیان الهی و ابراهیمی بشارت و وعده ایشون رو دادن. همه گفتن که کار نیمه تمام و ناتمام انبیا و ادیان به دست این مرد بزرگ کامل خواهد شد. گفتن که بزرگترین تکلیف تاریخ کار بزرگترین مرد تاریخه. حتی مکاتبی که الوهیت زدایی و الهیت زدایی شدن و به نوعی باز به بشر و مسئله او اندیشیدن، اونا هم به نحوی ولو نام ایشون رو نبردن بشارت ایشون رو دادن. حتی از مکاتب الحادی مثل مارکسیزم، بودیزم، مسیحیت، یهودیت که یهود هنوز منتظر ظهور مسیح و مسیحیت منتظر ظهور مجدد مسیح است، تا همه انبیا، همه مذاهب، همه ادیان، فرق منتظر پایان تاریخ هم. و اشاره خواهم کرد حتی تنها مکتبی که چند دهه زحمت کشید برای نفی پایان تاریخ، نفی غایت از تاریخ، و یکی گفت اصلا حیات بشر و تاریخ بشر مبدأ و منتهای روشن و جهت و اصولی برش حاکم نیست، یعنی مکتب لیبرالیسم که در واقع 50-60 سال تئوریزه کردی رو که میگه تاریخ غایت نداشته و ندارد. حتی اونا امروز آخرین نظریه پردازانشون مثل فوکویاما باز از پایان تاریخ بحث کردن، منتها پایان تاریخ با قرائت و روایت خودشون. در روایات از ایشان تعبیر شده به، یعنی در جزء سلام هایی که به حضرت حجت میشه آوردن که السلام علی ربیع الانام و نظرة الایام، یعنی درود بر بهار بشریت، بهاران تاریخ، و نظرة الایام یعنی به تراوت روزگاران. جزء تعابیری است که برای امام زمان سلام الله علیه در دعاها آمده در روایات. کسانی که ایشون رو دیدند یا آخرین بارهایی که او رو دیدند کسانی توصیفاتی از شمائل ظاهریش کردند که بخشی از اون توصیفها رو استخراج کردم از بعضی از آثار، یا توصیفی است که ائمه دیگه از ایشون کردند، یا پیامبر اکرم و یا کسانی که ایشون رو دیدند. اینجوری توصیف کردن این بزرگوار رو: چهرهش گندمگون، ابروانش هلالی و کشیده، چشمانش سیاه و درشت، جذاب و نافذ، شانهش پهن، دندانهایش براق، بینی کشیده و زیبا، پیشانی بلند و تابنده، استخوانبندیش صخره‌سان، گونه‌هایش کمگوشت و از فرط بیداری شبها اندکی متمایل به زردی، بر گونه راستش خالی سیاه، عضلاتش پیچیده و محکم، موی سرش بر لانه گوشها ریخته و نزدیک به شانه ها، اندامش متناسب و زیبا، قیافش خوشمنظر و رخسارش در حالی از شرم بزرگوارانه و شکوهمند غرق، هیئتش سرشار از حشمت و شکوه رهبری، نگاهش دگرگون کننده و فریادش همگیر و دریاسان. من عرضم رو به دو بخش تقسیم میکنم. بخش نخست توضیح میدم راجع به دو نظریه و دو نقطه نظر به تاریخ انسان و دو تفسیر در باب تاریخ انسان که ببینیم کدامش با مهدویت سازگاره و کدامش نیست و چرا. و در بخش دوم یک گزارش فهرستوار و سریعی از بعضی روایاتی که راجع به ایشون یا از خود ایشون رسیده در مورد این که ایشان چه جامعه ای رو بنا خواهند کرد و چه حکومتی رو خواهند ساخت و مناسبات انسانی در حکومت ایشان چگونه تعریف خواهد شد، حقوق بشر چطور تعریف میشه توی دیدگاه،
راجع به او بعضی از روایات رو سریع خواهم خوند که هر کدوم از اون روایات میتونه موضوع یک صحبت یا یک پایان نامه باشه. در مورد بخش نخست عرض میکنم که انتظار رو گفتن سنتز تضاد بین واقعیت و حقیقت. واقعیت یعنی اون چه هست، حقیقت یعنی اون چه نیست اما باید باشد. گفتن انتظار سنتزی است ناشی از تضاد بین واقعیت و حقیقت. انتظار کوبیدن جاده اون چه هست تا اون چه باید باشد. دو تا زاویه نگاه برای تفسیر تاریخ بشر امروز وجود داره. یک اون نقطه است که ازش تعبیر کردن به اصل مسیانیزم، یعنی مسیح گرایی و موعود گرایی. مسیح به معنی موعود که دعوت به انتظار است، انتظار برای وضع موعود و اعتراض به وضع موجود در سطح بشر، و توأم است با وعده پیروزی قاطع حق و عدل در پایان تاریخ که باز از اون تعبیر کردن به اصل فوتوریسم. فوتوریسم یعنی آینده گرایی، نگاه به آینده، ایدئولوژی معطوف به فردا که همه خبرها در آینده است. جهان هنوز تمام نشده، محرومان مایوس نباشند، مبارزان و مجاهدان راه آزادی و عدالت و آگاهی پشیمان نشن از مبارزاتشون. اونهایی که 2 بار در 3 بار 4 بار در نهضت جهانی اجرای عدالت شکست خوردن نگن همه چیز تمام شد. به آینده نگاه کنید، سرتون رو بالا بگیرید. شهید دادید، تلفات دادیم، ضایعات دادیم، در بعضی جبهه ها عقب نشستیم، اما سرتون رو بالا بگیرید. فوتوریسم یعنی چشمتون رو قاطعانه و امیدوارانه به آینده بدوزید. از پس غروب امروز طلوع فردا رو تصور بکنید و با تصورش مبتهج بشید. و این فقط یک ایده برای اقواء افکار عمومی نیست، چون که بعضی از جنانهای پراگماتیست گفتن که امام زمان وجود هم نداشته باشد، اعتقاد به او بازم مفیده. نه، امام زمان هم حقیقت است و هم اعتقاد به او مفید است. هم حقیقت است و هم فایده، هم حقیقت داره و هم فایده داره. اونهایی که نمیتونن حقیقتش رو بفهمن و باور کنن و درگیر دوگماتیزم تجربه گرایی و عالم حسن و پنجره‌ای از فراسوی عالم ماده به ماورای عالم ماده که اون پنجره‌ای که انبیا بازش کردن، اینا حاضر نشدن از این پنجره به بیرون نگاه کنن، ممکنه پیده امام زمان رو فاقد حقیقت بدانند و حد اکثر مفید فایده، در حالی که واقعیت امر این است که قصه امام زمان یه اسطوره نیست اونطوری که متهم به نگاه اساطیری مذهبیش میکنن. قصه امام مهدی سلام الله علیه حقیقت است و فایده هر دو با هم. یک خط تو نگاه به آینده انسان و نگاه به تاریخ که ازش تعبیر به مسیانیزم و فوتوریسم در غرب کردن و با همین تعبیر کوبیدنش. این خط تاریخ رو دارای یک دینامیزم میبینه. میگه تاریخ زنده است، فعال، از طرف یک موجود ذی شعور تاریخ داره هدایت میشه. عاقبت بشر به منجلاب ختم نخواهد شد. به تاریخ بشر خوشبینه و معتقد از پس همه ستمها و بی‌عدالتی‌ها و دروغ‌هایی که به بشر گفتن و میگن خورشید حقیقت و عدالت طلوع خواهد کرد و خدا انسان رو با ستمگران وا نخواهد گذاشت. یک خط دومی وجود داره و اون خطی است که از طرف تفکر لیبرال سرمایه‌داری در دنیا از طرف غرب امروز داره پمپاژ میشه به تمام آکادمی‌ها و دانشگاه‌های دنیا